امروز اومدم بهتون چند تا از بهترین شبکه‌سازهای اندروید برای پی سی رو معرفی کنم. پس حتما تا آخر ویدیو همراه من باشید. سلام، خیلی خوش اومدید به کانال اگزیدکشن. قبل اینکه ویدیو رو شروع کنیم و بهتون معرفی کنم چند تا از بهترین های شبیه‌ساز اندروید رو روی پی سی، بگم که اول این شبیه‌ساز خب چی هم به چه دردی میخورن. بذار اینجوری بگیم که شما مثلا یه بازی رو دارید روی موبایل و نسخه پی سی وجود نداره برای اون. شما باید یه شبیه‌ساز مناسب رو برای این پیدا کنید و که راحت بازی ها رو اجرا کنه داخلش، با سیستمتون اجرا کنه و بتونید راحت اون بازی رو روی سیستمتون انجامش بدید. یا مثلا یه برنامه هست فقط واسه موبایلتون واسه اندروید، نمیخواین توی موبایلتون داشته باشید و میایین توی شبیه‌ساز اینو اجرا میکنید و استفادهشون رو میبرید. و حالا این شبیه‌سازی که من قراره معرفی کنم، یه سریاشون واسه سیستم‌های ضعیفه، یعنی خب طرف سیستم ضعیف داره میره یه شبیه‌ساز دانلود میکنه، میگه خب چرا بالا نمیاد؟ اینکه خب این سیستمش مثلا نمیاد این شبیه‌سازو بکشه، بعد میگه مثلا این برنامه که من ریختم سبک بود، چرا تو این شبیه‌ساز بالا نمیاد؟ باید بره یه شبیه‌ساز مناسب رو استفاده کنه. اولین شبیه‌سازی که بهتون قرار معرفی کنم مومو نبولا هست اسمش. این برای سیستم‌های تقریبا رد پایینه و به راحتی اجرا میشه و جزو بهترین شبیه‌سازاست. شما اگه لپتاپ یا سیستم خیلی ضعیف دارید که حتی حداقل 1 گیگ داره، این به راحتی روش بالا میاد و حتی لازم نیست ویرچوالایزیشن رو روش آن کنید، این اصلا نیاز نداره. من لینک تمام سایت‌های این شبیه‌سازا رو داخل دیسکریپشن همین ویدیو میذارم. و این شبیه‌ساز روی اندروید 7 بالا میاد و نسخه اندرویدی که داره استفاده می‌کنه 32 بیت و 64 نیست، به خاطر همین رو سیستم ضعیف راحت‌تر بالا میاد. و شما میتونید اینجا ببینید که حتی توی تنظیماتش میتونید بذارید روی 1 گیگ و یه دونه از حساس سی پیتون استفاده کنه. شبیه‌ساز بعدی مخصوص گیم ساخته شده و اسمش از گیم لوپ. و شما وقتی میتونید بیاین سایتش و اطلاعاتش رو بخونید و واقعا مخصوص گیم ساخته شده و برعکس اونه که این سیستم تقریبا رد بالا میخواد. شما حداقل برای اجرایی باید 4 گیگ رم داشته باشید. و اگه سیستمی دارید که کارت گرافیک نداره و حالا رد پایین رو به بالا حساب میشه، میتونید از این شبیه‌ساز استفاده کنید واسه تجربه یه سری از بازی‌های گوگل پلی. و همونجوری که میبینید میگم مخصوص گیم ساخته شده. اگه اینجا دقت کنید تمام کی بیلد های بازی رو خودش به صورت خودکار داره و اکثر گیم‌ها رو اینا خودشون تنظیم کردن. یعنی وقتی شما خودکار بازی دانلود کنید میتونید از کیبوردتون هم استفاده کنید. ولی واسه بعضی شبیه‌ساز اینجوری نیست، شما باید خودتون بیاین دونه به دونه بگید که هر حرکت کیبورد چه حرکتی اونجا انجام بده و به نظر من خیلی به درد بخوره. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید. برای حمایت از من حتما کامنت بذارید. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید. انتقاد داشتید هم بازم کامنت بذارید. و تو این ویدیو کلا فقط دو تا آوردیم و اگه دوست دارید بازم از این شبیه‌سازا رو معرفی کنیم، اگه مشکل داشتید داخل کامنت ها بگید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدارتون.